سلام. میدونستی وقتی مکدونالد مجبور شد 850 شعبه خودش رو در روسیه به خاطر تحریم‌های جنگ با اوکراین تعطیل کنه، با یک حرکت خلاقانه کاری کرد که اسمش برای همیشه تو ذهن بمونه. ماجرای این ویدیو درباره وداع خلاقانه و الهام بخش برند مکدونالد با روسیه است. داستانی که نشون میده حتی خدافظی میتونه نقطه قوت یک برند باشه و آینده اون رو تضمین کنه. برند مکدونالد سالها در روسیه حضور داشت تا اینکه در سال 2022 مجبور شد به خاطر تحریم‌های بین‌المللی همه 850 شعبه خودش رو تعطیل کنه. درست پیش از شروع تعطیلی شعبه، مکدونالد یک کمپین با عنوان یک خاطره یک لبخند راه انداخت. کمپینی که هدفش این بود رابطه احساسی با مردم روسیه رو تقویت کنه و وداعی به یادماندنی و انسانی بسازه. در این کمپین از مردم خواسته شده بود خاطره‌ها، عکس‌ها و داستان‌هاشون رو با مکدونالد در شبکه‌های اجتماعی یا سایت رسمی برند در آرشیو دیجیتال خاطرات به اشتراک بذارن. خیلی زود هزاران پست استوری و روایت شخصی از جشن‌های تولد، قرارهای عاشقانه و اولین تجربه همبرگر مکدونالد، فضای اینستاگرام و تلگرام و حتی رسانه‌های رسمی رو پر کرد. همزمان با شروع تعطیلی تدریجی شعب در سراسر روسیه، واکنش‌های احساسی زیادی به وجود اومد. صف‌های طولانی برای خرید آخرین همبرگر. در کنار این اقدامات، مکدونالد محصولات یادگاری با بسته‌بندی‌های خاص خدافظی رو به صورت اینترنتی عرضه کرد. محصولاتی مثل سس، لیوان، اسباب بازی و تیشرت‌هایی با پیام خدافظی برای مشتریان وفادارش هم ایمیل‌های خدافظی ارسال کرد و از اونها دعوت کرد تا لحظات ویژه خودشون رو ثبت کنند. این ودا با تعطیلی آخرین شعبه مکدونالد در میدان پوشکین مسکو به اوج خودش رسید. جایی که 32 سال پیش اولین شعبه مکدونالد روسیه همانجا افتتاح شده بود. جمع شدن این شعبه پایان احساسی برای میلیون‌ها روس بود که با این برند خاطره جمعی ساخته بود. ماجرای خدافظی خلاقانه مکدونالد خیلی زود بازتاب جهانی پیدا کرد. رسانه‌هایی مثل گاردین و نیویورک تایمز با تیترهایی مثل مکدونالد از روسیه رفت اما خاطراتش باقی موند این رویداد را پوشش دادند. کارشناسان بازاریابی غربی و نشریات تخصصی حوزه برندینگ این کمپین رو نمونه‌ای درخشان از برندسازی احساسی و کلاس درس خروج محترمانه دونستند. برخی از مجلات بین‌المللی هم مثل ادویک این کمپین رو بهترین خروج یک برند در دهه اخیر خواندند. تحلیلگران معتقد بودند که مکدونالد با احترام به احساسات مردم و خاطره‌سازی ارتباط خود رو با جامعه روسیه حفظ کرد و راه رو برای بازگشت آینده باز گذاشت. اما درسی که این کمپین برای ما داره اینه که حتی خدافظی هم اگر با خلاقیت، احترام و هوشمندی باشه، میتونه نقطه قوت یک برند بشه و آینده اون رو تضمین کنه. هر کسب و کاری باید یاد بگیره اگه روزی مجبور به ترک بازار بشه، در رو طوری ببنده که خاطره خوب و پرامیدی برای بازگشت خودش به وجود بیاره. مکدونالد با این کمپین ثابت کرد که یک وداع هوشمندانه و احساسی پایان نیست و میتونه آغاز فصل جدید و فرصتی برای ماندگاری در خاطرها باشه. بالاخره مکدونالد با همین کاری که کرد بعد از جنگ با تغییر شرایط همیشه امید و اشتیاق رو برای بازگشت دوباره در دل مردم روسیه زنده نگه داشت. نکته کلیدی اینجاست که بانک مشتریان یا همان باشگاه مشتریان فقط یک لیست یا یک عدد ساده نیست. مشتری‌ها سرمایه واقعی یک برند هستند، سرمایه‌ای که ارزشش فقط در خرید امروز یا یک تراکنش نیست، بلکه در عمق رابطه، خاطره و حسیه که نسبت به برندشون دارن. اگر کسب و کاری این نگاه رو نداشته باشه ممکنه با رفتنش همه چیز رو از دست بده، اما حتی اگر تو روزهای خدافظی حواسش به باشگاه مشتریانش باشه کاری میکنه که همیشه یک جای خالی از برندش تو ذهن و دل مشتری‌ها باقی بمونه. حتی اگر روزی دوباره برگشت با آغوش باز استقبال بشه. این یعنی سرمایه گذاری روی احساس، خاطره و روابط انسانی، نه فقط عدد و فروش روزانه. اگر روزی قرار باشه برندت از بازار جدا بشه، دوست داری مشتریات از تو چی یادشون بمونه؟ این همون جاییه که قصه برندت واقعا نوشته میشه. اگر علاقمند به دیدن نمونه‌های موفق خلاقیت در حوزه‌های مختلف هستی، ما رو دنبال کنید.